اگه فکر میکنی خطرناکترین آدما همیشه خشن هستن و از روی ظاهرشون میشه تشخیصشون داد، این فصل میتونه نظرت رو برای همیشه عوض کنه. 3 ویژگی تاریک وجود داره که وقتی کنار هم قرار میگیرن انسان رو به خطرناکترین نسخه خودش تبدیل میکنن و یک مورد هم که در آخر معرفی میشه بسیار خطرناکه و امیدوارم که هیچ کدومتون دچار مورد آخر نباشید. درود بر شما، پرویز پورمجید هستم با فصل 8 کتاب روانشناسی تاریک با عنوان سگانه تاریک به اضافه 1. سگانه تاریک چیست؟ سگانه تاریک مفهومی کلیدی است که جنبه‌های دیگر روانشناسی تاریک را به هم پیوند می‌دهد. این اصطلاح شبیه عنوان یک فیلم به نظر می‌رسد، اما یک مفهوم روانشناسی شناخته شده است که توسط پزشکان برجسته این حوزه مورد تایید قرار گرفته. سگانه تاریک شناسایی 3 خصیصه مخرب و مضر در ساختار روانی افراد است. این فصل با جزئیات به بررسی هر یک از این صفات و شیوه‌های مختلف بروز آنها خواهد پرداخت. با این توضیحات شما به این اطمینان خواهید رسید که سگانه تاریک منبعی است که همه تکنیک‌های دیگر روانشناسی تاریک از آن نشأت می‌گیرند. بنابراین 3 عنصر تشکیل دهنده سگانه تاریک چیست؟ 1. ماکیاولیسم، 2. جامعه ستیزی و 3. خودشیفتگی. بسیاری از افراد ممکن است بعد از شنیدن این اصطلاحات با خود تصور کنند که به طور غریزی با آن آشنایی دارند. اما جامعه ستیز یک قاتل خطرناک است؟ آیا یک خودشیفته کسی است که سلفی های زیادی می گیرد؟ همه این تصورات اشتباه هستند. بنابراین قدرت با به دست آوردن آگاهی میسر می شود. برای آشکار شدن قدرت هر یک از مفاهیم بالا باید به آنها احترام گذاشته و مفهوم هر یک را به درستی درک کنیم. برای کمک به درک شما از قدرت سگانه تاریک، ابتدا خلاصه ای از هر یک از اجزای تشکیل دهنده آن ارائه می شود. سپس نمونه هایی از چگونگی بروز هر ویژگی روانشناسی تاریک در موقعیت های حقیقی بررسی خواهد شد. این فصل بینشی جامع درباره مفاهیم نظری و کاربردهای عملی این 3 مفهوم مهم و مخرب در دنیای روانشناسی تاریک را ارائه می‌دهد. خب مورد اولمون مورد ماکیاولیسم هستش. من داخل پرانتز یه توضیح بدم. در مورد نیکولو ماکیاولی ویدیوهای خیلی سطحی زیادی پخش شده که من اینا رو که مشاهده میکنم انگار که همشون یک کپی در واقع از هم هستش با یه تغییر جزئی. از نظر من بسیار مکتب مهمی هست آموزه های ماکیاولی. سعی میکنم توی اولین فرصت در آینده به صورت تخصصی کتاب های ماکیاولی رو براتون حتما بازخوانی کنم و با همدیگه بررسی کنیم که بسیار مهم هستش. ماکیاولیسم نام خود را از فیلسوف سیاسی نیکولو ماکیاولی گرفته است. ماکیاولی در کتاب خود با عنوان The Prince به شیوهی کلاسیک به بررسی مفهوم قدرت و نفوذ سیاسی پرداخته و ایده ها، اصول، تاکتیک ها را توصیف می کند که به عنوان یک الگوی جامع برای جویندگان قدرت و نفوذ در طول تاریخ عمل کردند. به این ترتیب ویژگی‌های بارز یک شخص ماکیاولیایی چیست؟ ویژگی‌های بارز این مفهوم از سگانه تاریک تمایل به تمرکز بر منافع شخصی به هر قیمتی، اهمیت بیش از اندازه به حفظ ظاهر و وجهه عمومی و اعمال بیرحمانه قدرت بدون در نظر گرفتن عطوفت و رحمت است. به زبان ساده، افراد ماکیاولی رویکردی بسیار استراتژیک نسبت به زندگی دارند. آنها عواقب و پیامدهای ناشی از هر عمل و تأثیرات آن بر دیگران را به شدت سنجیده و مورد ارزیابی قرار می‌دهند. رویکرد ماکیاولی به جهان را می‌توان در یک سوال خلاصه کرد: این اقدام چه نفعی برای من خواهد داشت و تأثیر آن در حفظ وجهه عمومی من چگونه خواهد بود؟
افرادی با رویکرد ماکیاولی در انجام هر کاری که به نفع آنهاست و در عین حال وجهه عمومی آنها را حفظ می‌کند استاد هستند. به عنوان مثال به بیل کلینتون، رئیس جمهور سابق آمریکا فکر کنید. او در حالی که در بین عموم مردم چهره‌ای دوست داشتنی بود، اما مطابق خواسته‌های جنسی خود رفتار می‌کرد. او را با بسیاری دیگر از سیاستمداران که در معرض وسوسه‌های روابط نامشروع قرار گرفته و در نتیجه در اذهان عمومی بدنام هستند مقایسه کنید. مثال دیگر از صحنه سیاسی تصویر عمومی باراک اوباما در مقابل جورج دبلیو بوش است. اگر از دیگران در این باره سوال کنید، بیشتر مردم توضیح خواهند داد، مخصوصا مردم آمریکا، که بوش رئیس جمهور جنگ و اوباما رئیس جمهور صلح بود، در حالی که هر دوی آنها به یک اندازه مبارز بودند. اوباما موفق شد اذهان عمومی را برای حفظ وجهه عمومی خودش دستکاری کند، در حالی که بوش این کار را نکرد. این یک درس قدرتمند در مورد واقعیت و دریافت شخصی است. مورد دوم مورد جامعه ستیزی هستش. تعریف دقیق جامعه ستیزی سخت است، اما از منظر روانشناسی به شرایطی اشاره دارد که در آن فرد دارای خصوصیاتی مانند جذابیت دروغین، عدم برخورداری از ثبات شخصیتی و عدم برخورداری از احساسات انسانی مانند همدلی و پشیمانی است. این افراد نسبت به احساسات و حقوق دیگران بی‌عاطفه و بدگمان هستند. شخصی که این صفات را به اندازه کافی از خود بروز دهد به عنوان یک جامعه ستیز شناخته می شود. جامعه ستیزها از خطرناکترین افراد برای قدم زدن در این سیاره هستند و نمونه‌هایی واقعی از گرگ در لباس میش هستند. مردم معمولی ممکن است جامعه ستیز را به شکل یک مرد دیوانه نقاب‌پوش تصور کنند، اما واقعیت چیزی متفاوت و خطرناکتر است. جامعه ستیز به احتمال زیاد یک غریبه زیبا و جذاب است که قربانیان خود را تا قبل از خراب کردن یا حتی پایان دادن به زندگی آنها بسیار تحت تاثیر قرار داده و مجذوب خود کرده است. جالب است بدانید که برخی از مشهورترین نام‌هایی که در لیست تجار بزرگ قرار گرفتند به طور مداوم در آزمون‌های تشخیص افراد جامعه ستیز نمرات بالایی کسب کردند. بسیاری از مردم افراد جامعه ستیز را بیش از آن که به عنوان یک مشکل برای جامعه ببینند، فردی می‌دانند که بیش از هر کسی به خود آسیب می‌رساند. جامعه ستیزان اغلب می‌توانند در هر زمینه‌ای که انتخاب می‌کنند، اهم از مالی یا قتل‌های زنجیره‌ای، به بالاترین سطح خود برسند، زیرا آنها به وسیله تردیدهای دلسوزانه‌ای که اکثر انسان‌ها تجربه می‌کنند محدود نمی‌شوند. مورد سوم خودشیفتگی چیست؟ بسیاری از افراد خودشیفتگی و کسانی را که این تمایلات را از خود نشان می‌دهند به عنوان افرادی در نظر می‌گیرند که تنها مشکلشان این است که خودشان را دوست دارند. چنین تصوراتی در مسیر درستی امتداد می‌یابد، اما به اندازه کافی دقیق نیست. به ویژه در هنگام بررسی خودشیفتگی از دریچه سه‌گانه تاریک، بدون احساس خودشیفتگی هم میتوان عاشق خود بود. بنابراین تفاوت عزت نفس بالا و خودشیفتگی از منظر سه‌گانه تاریک چیست؟ کسی که معیارهای تشخیص پزشکی خودشیفتگی را تا حدی که یک اختلال روانی شناخته شود داشته باشد، احتمالاً به طور مداوم طیف وسیعی از ویژگی‌های زیر را از خود نشان می‌دهد. افراد خودشیفته احتمالاً ارزش بسیار بالایی برای خود قائل بوده و خود را فردی بسیار خاص و حتی مهمترین فرد در طول تاریخ با یک سبک زندگی ویژه تصور می‌کنند. خودشیفتگان از نظر خودشان فقط خاص نیستند، برتر هستند. آنها از دیدگاه خود گونه‌های بهتری از افراد هستند که نسبت به مردم معمولی در سطح بالاتری قرار دارند. این طرز تفکر اغراق‌آمیز در رفتار این افراد به خوبی مشهود است. برخی از مظاهر رایج خودشیفتگی عدم توانایی در پذیرش انتقاد،
یا مخالفت به هر شکل ممکن است. آنها همونطور که به تایید دیگران نیاز دارند، اشتیاق زیادی به شنیدن تملق از خود نشان می‌دهند. خودشیفتگان به ستایش، تایید و شناخت مداوم احتیاج دارند و تمایل دارند زندگی خود را به گونه‌ای سازمان دهند که به طور مداوم در تعامل با افرادی باشند که این نیاز آنها را برآورده می‌کنند. زمینه‌های بسترساز سه‌گانه تاریک. حالا که با مفهوم سه‌گانه تاریک و 3 ویژگی اصلی روانشناسی که اساس آن را تشکیل می‌دهد آشنا شدید، که البته مورد به اضافه 1 را در آخر فصل توضیح میدیم، بسیار مهم است که نه تنها به یک درک جامع از سه‌گانه تاریک دست یابید، بلکه بتوانید زمینه‌های مختلفی را که در آن این رفتار خود را به شکل واقعی نشان می‌دهد شناسایی کنید. اکنون چند نمونه از این رفتارها برای هر یک از 3 حوزه سه‌گانه تاریک ارائه می‌شود. اقدامات مکتب ماکیاولی. شما می‌دانید که یک شخص ماکیاولی یک فعال حوزه سیاسی است که بیش از هر چیز به دنبال حفظ وجهه عمومی و کسب رفاه و آسایش خود است. بنابراین افراد ماکیاولی چگونه رفتار می‌کنند؟ تشخیص اینکه مردم ماکیاولی طبیعتاً در پنهان کردن اهداف و اقدامات واقعی خود از نظر عمومی مهارت دارند، می‌تواند امری سخت تلقی شود. رفتارهای زیر همه تاکتیک‌های کلاسیک ماکیاولی است که احتمال اینکه در هر زمانی با آن روبرو شوید بسیار بالاست. اکثر افرادی که تعریف بالینی از ماکیاولیسم ندارند، معمولاً شخصیت اجتماعی این افراد را بازتابی از خود واقعی آنها می‌دانند. همه افراد معمولاً در ملأ عام چهره بهتری از خود ارائه می‌دهند و به طور کلی تصویر ظاهری اکثر مردم چیزی بیش از یک نمایش صیقلی از خود واقعی آنها نیست. در شخصیت افراد ماکیاولی تمایز واضحی بین خود واقعی آنها و چیزی که در انظار عمومی از خود به نمایش می‌گذارند وجود دارد. در اینجا به ذکر چند نمونه برای نشان دادن این مفهوم می‌پردازیم. تعداد بسیار زیادی از قاتلان زنجیره‌ای وجود دارند که برای مدت طولانی می‌توانند به جنایات خود ادامه دهند. زیرا تصویر ظاهری آنها چیزی بسیار متفاوت از تصویر عمومی مردم از یک قاتل است. شخصی را در نظر بگیرید که زمان بسیاری را صرف امور خیریه می‌کند و در ظاهر اینطور به نظر می‌رسد که مشغول کمک به افراد عادی است، در حالی که در اوقات فراغت خود مرتکب اعمال وحشتناک خشونتبار و تجاوز جنسی می‌شود. اقدامات عمومی آنها نقابی است که چهره واقعی آنها را برای مدت زمان طولانی از انظار عمومی مخفی نگه می‌دارد. نمونه‌هایی از چنین تمایز رفتاری را می‌توان در مواردی خفیف‌تر از قتل‌های زنجیره‌ای مشاهده کرد. داستان‌های بیشماری از رهبران دنیای تجارت وجود دارند که برای به دست آوردن سود بیشتر بی‌رحمانه‌ترین تصمیمات را اتخاذ کرده و تجارت‌های بسیاری را به ورطه نابودی کشیدند. این مدیران کارکشته حتی قادر هستند این تصور را در مردم ایجاد کنند که رفتارشان بر حسب ضرورت یا حتی دلسوزی صورت گرفته. چنین رهبرانی تقریباً نمونه‌ای از افرادی هستند که با شعار خدمت به مردم اهداف واقعی خود را پیش میبرند. تمایل به سوء استفاده از مردم یکی دیگر از ویژگی‌های بارز افراد ماکیاولی است. برای نشان دادن این مثال، به یک تازه وارد به یک محیط اداری متوسط فکر کنید. یک فردی که از نظر بالینی ماکیاول محسوب نمی شود. به اطراف نگاه کرده و اتاقی پر از همکاران مختلف جهت آشنایی می بیند. انسان‌های شبیه خود، برخی خوب و برخی بد. حالا یک تازه وارد ماکیاولی هر یک از همکاران، رئیس یا اعضای تیم را فقط یک منبع یا قطعه‌ای از یک پازل برای استفاده و بهره برداری در نظر می‌گیرد. فرد ماکیاولی به جای دیده شدن دیگران به عنوان یک انسان دیگر، فقط یک سری تهدیدات و ضعف‌های استراتژیک را برای مدیریت، بهره برداری یا خنثی‌سازی مشاهده می‌کند. این افراد از نحوه استفاده از مواردی که با آن مواجه می‌شوند به خوبی آگاهی دارند.
آنها می‌دانند که این نمودهای بیرونی کلید اصلی جهت اعمال نفوذ و بهره برداری از دیگران است. یکی از اصول اساسی ماکیاولی که برگرفته از کتاب دپرنس است، اصرار بر حفظ یک قول تا زمانی است که در خدمت منافع شخصی آنها باشد. در نگاه اول این ایده ممکن است منجر به شناخت آنها به عنوان افرادی غیر قابل اعتماد شود. اما این یک سوء تفاهم اساسی است. اگر یک شخص ماکیاولی قصد داشته باشد برخلاف قول خود عمل کند، این کار را به شکلی انجام می‌دهد که باعث شود بسیار نجیب و به نوعی قابل ستایش به نظر برسد. این را می‌توان با مثالی که از سیاست معاصر برگرفته شده نشان داد. آیا قبل از انتخاب باراک اوباما قول وی مبنی بر تعطیلی خلیج گوانتانامو را به یاد دارید؟ آیا این وعده خود را عملی کرد؟ خیر. در عوض اوباما به نوعی خود را به عنوان مردی نجیب که توسط یک سیستم ظالمانه عقب نگه داشته شده، به جای سیاستمداری که قول خود را شکسته نشان داد. این تفاوت اساسی بین یک انسان ماکیاولی ماهر و یک فرد عادی است که نمیتوان به او اعتماد کرد. القای ترس در اطرافیان یکی دیگر از ویژگی‌های بارز افراد ماکیاولی است که مستقیما برگرفته از کتاب مخصوص اون است. این کتاب مردم را ترغیب می‌کند که همزمان دوست داشتنی و ترسناک جلوه کنند و در شرایطی که این مسئله امکان پذیر نباشد، کتاب ترسناک بودن را به دوست داشتنی بودن ترجیح داده است. این مفهوم که دیگران را همزمان به مطلوب بودن و مورد محبت قرار گرفتن ترغیب می‌کند، خصیصه دوجهی بودن صفت ماکیاولی را به خوبی به نمایش می‌گذارد. به طور کلی، همانطور که گفته شد، جنبه اجتماعی و فردی زندگی این افراد بسیار متفاوت است. یک ماکیاولی حرفه‌ای قادر به الهام بخشیدن به افرادی است که ادعا می‌کنند نیروی عشق قوی‌تر از ایجاد وحشت عمل می‌کند. اقدامات جامعه ستیزانه. مورد سوم. مورد دوم. اکنون شما درک درستی از ویژگی‌های اصلی افراد جامعه ستیز و آنچه که جامعه ستیزان واقعی را از تصور عمومی افراد نسبت به آنها متمایز می‌کند دارید. تا زمانی که شما یک روان درمانگر آموزش دیده و در ارتباط نزدیک به شخص مورد نظر نباشید، نمی‌توانید بر اساس دانش نظری او را به عنوان یک فرد جامعه ستیز تشخیص دهید. با این حال، شناختن نمودهای بیرونی افراد جامعه ستیز ضروری است، زیرا معمولاً این نمودهای بیرونی تنها راه تشخیص روانپریشی این افراد قبل از آنکه خیلی دیر شود است. جذابیت یکی از رایج‌ترین نمودهای ظاهری یک جامعه ستیز است. با این حال باید تشخیص داد که آیا این جذابیت یک جذابیت ظاهری است یا یک جذابیت عمیق و واقعی. اگر به اشخاص جذابی که در طول زندگی با آنها برخورد داشتید فکر کنید، احتمالاً تشخیص خواهید داد که این افراد دارای ویژگی‌های شخصیت مثبتی هستند که در رفتارهای بیرونی آنها نمود پیدا کرده است. اگر شخصیتی به طور ذاتی جذاب باشد، این جذابیت در ابراز محبت واقعی و تمایل آنها به خوشبختی دیگران نمود پیدا می‌کند، در صورتی که جامعه ستیزان این گونه نیستند. جامعه ستیزان قادرند همه علائم ظاهری جذابیت مانند جذابیت فیزیکی، گرمای ظاهری و علاقه به دیگران را از خود نشان دهند. انگیزه درونی دلیل این نمایش‌های بیرونی است. جامعه ستیزان جذابیت را بخشی از یک معادله می‌دانند و استدلال شخصی آنها چیزی شبیه به این است: اگر علائم جذابیت را برای این فرد ارسال کنم، این احساس در او ایجاد خواهد شد و در نتیجه برتری مطلوب تجربه خواهم کرد. همه این رفتارها بسیار حساب شده و کم عمق است. هیچ احساس واقعی و عمیقی در پس این نمایش‌های بیرونی وجود ندارد.
دروغ یکی دیگر از ویژگی‌های برجسته افراد جامعه ستیز است. اما این مسئله به تنهایی برای تشخیص یک فرد به عنوان یک جامعه ستیز کافی نیست. اگرچه وقتی با سایر صفات ترکیب شود می‌تواند نشان دهنده یک شخصیت جامعه ستیز باشد. دروغ گفتن به همان اندازه برای یک جامعه ستیز راحت است که تنفس کردن برای یک فرد سالم. یک جامعه ستیز قادر است به طور متقاعد کننده‌ای واقعیت را به همون صورتی که در یک لحظه خاص به آن نیاز دارد ارائه دهد. جامعه ستیزان در هنگام دروغ گفتن هیچ علامت ظاهری مبنی بر دروغگویی از خود نشان نمی‌دهند. زیرا هیچ وابستگی عاطفی یا احساس شرم، گناه و هیجان در مورد دروغ‌های خود ندارند. برای جامعه ستیزان دروغ گفتن فقط به معنای انجام آنچه در آن زمان لازم است را دارد. عدم احساس ندامت یکی دیگر از ویژگی‌هایی است که جامعه ستیزان را از افراد سالم متمایز می‌کند. بسیاری از افراد که مرتکب اعمال ظالمانه‌ای مانند قتل شده‌اند، احساس گناه و شرم عمیقی نسبت به آنچه انجام داده‌اند احساس می‌کنند و حتی به دلیل این احساسات جان خود را می‌گیرند، خودکشی می‌کنند. این گونه نیست که جامعه ستیزان به انتخاب خود پشیمان نشوند. آنها از نظر جسمی توانایی این کار را ندارند. توقع احساس ندامت از یک جامعه ستیز مانند این است که از یک ناشنوا بخواهید موسیقی گوش دهید. عدم احساس ندامت پیوند تنگاتنگی با عدم احساس گناه دارد. انسان‌ها به طور معمول وقتی یک هنجار اخلاقی را که برایشان ارزشمند است زیر پا می‌گذارند احساس گناه می‌کنند. از آنجا که جامعه ستیزان بر اساس سیستم درست و غلط فکر نمی‌کنند و فقط مفید یا غیر مفید برای آنها قابل درک است، گناه برای آنها مفهوم بیگانه‌ای دارد. نزدیکترین چیزی که ممکن است یک جامعه ستیز نسبت به گناه یا پشیمانی ابراز کند، ابراز تأسف از این مسئله است که چرا اعمال جامعه ستیزانه خود را طبق استانداردهای بالای خود به انجام نرساندند. عدم کنترل بر محرک‌های هیجانی یکی دیگر از موارد مهم در خصوص جامعه ستیزان است. بیشتر افراد کنترلگرهای داخلی و مکانیزم‌هایی دارند که مانع از رفتار عجولانه آنها می‌شود. یک جامعه ستیز فاقد این مکانیزم‌های بازدارنده است. اگر یک جامعه ستیز فرصتی را به دست بیاورد که بخواهد از آن بهره‌مند شود، بدون تردید و بازنگری دوباره اقدام خود را عملی می‌کند. این می‌تواند شامل کشتن شخصی باشد که تمایل دارند او را بکشند، یا تجاوز به شخصی باشد که آرزوی تجاوز به او را در سر می‌پرورانند، یا سرقت چیزی باشد که آرزوی دزدیدن آن را دارند. این واکنش‌های هیجانی بیرحمانه همان چیزی است که جامعه ستیزان را به مؤثرترین افراد در زمینه‌هایی مانند ارتش و دنیای تجارت تبدیل می‌کند. اقدام قاطعانه و بدون تردید صفتی است که بسیاری از افراد معمولی فاقد آن هستند و این فقدان در واقع برای پیشرفت در زندگی مضر است. همدلی توانایی انسان در تجربه درد دیگران است. جامعه ستیزها از هر نوع احساس همدلی کاملا عاجز هستند. انسان‌های دیگر برای جامعه ستیزان واقعی‌تر از چهره‌هایی نیستند که بر روی کاغذ ترسیم شده‌اند. زندگی دیگران هیچ ارزشی و معنایی خارج از آنچه می‌توانند در اختیار فرد جامعه ستیز قرار دهند ندارد. اگر یک جامعه ستیز ببیند اتفاق ناگواری برای شخصی رخ داده است، واکنشش این است که بدون هر نوع احساس قلبی با خود فکر کنند این مسئله چه نفعی برای من دارد؟ چگونه میتوانم از این ماجرا به نفع خود استفاده کنم؟ خب بحث سوم بحث خودشیفتگی هستش که امیدوارم که هیچ کدوم از این خودشیفته ها سر راهتون قرار نگیرن و از اون مهمتر امیدوارم که شما یک شخص خودشیفته نباشید. واقعا یکی از اولین نشانه‌های خودشیفتگی تخیلاتی مبنی بر داشتن قدرتی بی اندازه و موقعیتی بی‌نظیر است. بسیاری از افراد خودشیفته از دوران کودکی خود تخیلاتی نظیر مورد پرستش و ستایش قرار گرفتن گزارش می‌دهند، در حالی که بسیاری از افراد غیر خودشیفته
ممکن است گهگاه رویای قدرت و منزلت داشته باشند. یک خودشیفته به شدت خود را سزاوار ستایش و تکریم دانسته و این مسئله را حق اساسی خود می‌داند. این واقعیت که آنها همیشه مورد پرستش و احترام قرار نگرفتند، یک بی‌حرمتی به دیدگاه روانشناختی فرد خودشیفته محسوب می‌شود. این باور که من از اکثر مردم بهترم، آنها لایق من نیستند، من بالاتر از آنها هستم، یک دیدگاه رایج در بین افراد با اختلال خودشیفتگی شدید است. بسیاری از افراد در طول زندگی در نتیجه دستاوردها و واکنش‌هایشان در شرایط مختلف دچار نوساناتی در تصویر ذهنی از خود می‌شوند. اما در مورد افراد خودشیفته این گونه نیست. خودشیفتگان چاپلوسی و تمجید را چیزی می‌دانند که باید به طور خودکار و در همه زمانها بدون توجه به تغییر شرایط دریافت کنند. در افراد خودشیفته احساس ارزشمندی و خودبزرگبینی افراطی که از درون درگیر آن هستند بر واقعیت جهان بیرونی آنها تأثیر می‌گذارد. این امر معمولاً از دو طریق نمود پیدا می‌کند: نیاز به تأیید و تمجید و نفرت از انتقاد یا مخالفت، ستایش و تأیید برای منیت خودشیفته مانند اکسیژن است، در حالی که انتقاد و مخالفت مانند سم عمل می‌کند. برای درک اینکه وقتی یک خودشیفته در جایگاه قدرت قرار می‌گیرد چه حسی دارد، یک دیکتاتور بر مسند قدرت را در نظر بگیرید. چنین افرادی از کسانی که بر آنها سلطه دارند توقع ساختن مجسمه‌های شبیه خود و اطاعت و پذیرش کامل دارند و هر گونه عملی مبنی بر مخالفت و سرپیچی با مجازات سریع و وحشیانه‌ای روبرو می‌شود. کره شمالی نمونه‌ای مدرن و کامل از مظاهر افراطی خودشیفتگی است. حاکمان آن ملت می‌خواهند مانند خدایان مورد احترام قرار بگیرند و هر کسی که جرأت بیان عقیده‌ای برخلاف آموزه‌های رسمی دولت داشته باشد بلافاصله شکنجه و اعدام خواهد شد. بحث آخر که همون بحث به علاوه 1 بودش، بحث دیگر آزاری، مبحث تکان دهنده سادیسم بود که به نظر من توی این بخش خیلی مهمه و اینکه چه افرادی درگیرش هستن واقعا جای تعجب میذاره برای انسان. مبحث تکان دهنده سادیسم یک توضیح افزوده اما لازم برای فصل 3 تاریکه. محققان روانشناسی مدرن پیشنهاد کردند که اختلال شخصیت سادیسمی در واقع ستون 4 3 تاریکه. تشخیص سادیسم در روانشناسی تاریک شاید یکی از دشوارترین کارها باشه، چرا که این آرزه در هر فرد به گونه متفاوت نمود پیدا میکنه. تقریبا همه افراد جنبه‌هایی از شخصیت یا پیش‌زمینه‌هایی را در خود سراغ دارند که در آن می‌توانند نشانه‌هایی از ماکیاولیسم، جامعه ستیزی و خودشیفتگی را تا حدی تشخیص دهند. اما سادیسم برای مردم بسیار بیگانه است، چرا که آنها حتی نمی‌توانند جنبه‌های زیربنایی این اختلال را درک کنند. سادیسم به عنوان لذت بردن از رنج دیگران تعریف شده است. این مسئله یک بود نگران کننده به صفات قبلی موجود در 3 تاریک اضافه می‌کند. اگر به عنوان مثال یک رهبر ماکیاولیایی باعث رنج دیگران شود، از این مسئله پشیمان نخواهد شد. خب تا اینجاش که درسته. اما از دیدن رنج دیگران نیز لذت نخواهد برد و حتی این مسئله باعث تأسف او خواهد شد. حالا بیایید لذت بردن از دیدن رنج دیگران یا حتی لذت جنسی را به این ترکیب اضافه کنید. آن وقت می‌بینید که چه جنایات وحشیانه‌ای می‌تواند رخ بدهد. ویژگی مشخصی که سادیسم را از سایر جنبه‌های روانشناسی تاریک متمایز می‌کند، این واقعیت است که این نوع قساوت هدفی غیر از لذت ندارد. این نوع از آزار به منظور رسیدن به یک هدف بزرگتر یا به دلیل عدم تسلط بر واکنش‌های هیجانی انجام نمی‌شود. به همان ترتیبی که افراد عادی ممکن است برای تماشای یک مسابقه ورزشی اقدام کنند، سادیسمی‌ها فقط برای سرگرمی به دنبال آزار دیگران می‌روند. شناخت 3 تاریک برای قضاوت دیگران نیست،
بلکه برای محافظت از خودتان است. وقتی این الگوها را بشناسی، دیگر به راحتی بازی نمیخوری، حتی اگر بازی کننده لبخند بزند. موفق باشید.